آدم وقتی چشمشو باز میکنه تو جامعه افرادی رو میبینید افراد معدودی هن. کمر همت رو بستن، خدمت به بیماران، مستمندان، بیوه زنان، یتیمان. اگر مدرسه ای ساخته میشه، اگر خونه بهداشته، اگر نمیدونم مکتب خونه، اگر مسجد، افراد معدودی هن. دیگران یا غافلن یا خودشونو قانع کردن که ما ناتوانیم، مال ما نیست، کار ما نیست. حتی اگر یه فردی بیاد 5000 تومان در خونه ادش تقاضا بکنه، میگه برید در خونه فلانی، او به مردم کمک میکنه. یعنی 5000 تومان هم راضی نیست به کسی یه کمکی بکنه، یه خدمتی بکنه. اینقدر خودشونو محروم کردن. کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. کسی که ایمان به خدا و روز قیامت داره یا بایستی حق بگوید، خیر بگوید، تشویق بکند، ترغیب بکند، کلمه خیری بگه که انگیزه رو به وجود بیاره. اگر نمیتونه به هر علتی یه کلمه خیر بگه، سکوت اختیار بکند. دیگه منفیگرا نباشه، منفی باف نباشه، تو سری نزنه به اون طرح‌ها و پروژه های گوناگون. تو جامعه هستن افراد خودشون که هیچ همتی ندارن، تلاش نمی‌کنن، منتظرن اگر کسی بلند شد یه قدمی برداره در جهت رفع نیازهای جامعه، حالا زرنگن برای انتقاد، برای ضربه زدن، برای تخریب، برای تبلیغات سو. این خیلی خطرناکه. تنها چیزی که ما میتونیم به عنوان صدقه تقدیمت بکنیم اینه که اگر کسی مسلمانی در حق ما بدی کرده، اگر مسلمانی در حقمون ظلم کرده، به ما ظلم کرده، ما اون مسلمان ها رو حلال کردیم، از حقمون درگذشتیم که به عنوان صدقه در میزان حسناتمون بگذاریم. مؤمن یا مثبت هست، مشارکت میکند، این حد اکثر، حد اقل سکوت، و به هیچ عنوان از حد اقل گذر نمی کند. اون دیگه خط قرمزه.